درون بعضی از ماها جنگی هست که کسی از اون خبر نداره. صداهایی در درون ما هست که ما رو به دویدن، تلاش مضاعف، مقایسه یا دفاع میکشونه و ما با یه بدن خسته، یه دل آشفته فقط یه چیزی نیاز داریم، یک آتش بس درونی، نه پیروزی، نه فرار، فقط آتش بس. سلام، من هدا هستم. به چنل مدیتیشن من خوش اومدی. اگر که آماده ای با من همراه شو. بی صدا آروم بشین، چشماتو ببند و اجازه بده این لحظه فقط مال تو باشه. نفس عمیق بکش و با هر بازدم مثل سنگینی‌هایی که دیگه نمیخوای حملشون کنی رهاش کن. امروز قرار نیست چیزی حل بشه. قرار نیست تصمیمی بگیری یا قضاوتی بکنی. امروز فقط اینجایی تا به خودت یه هدیه بزرگ بدی. صلح. تو مدت هاست بین دو صدای درون درگیری، بین بایدها و نمیتونم ها، بین کافی نیستم و دلم آرامش میخواد و من اینجام تا با هم پرچم سفید رو بالا ببریم. یک میدون جنگ رو تصور کن. حالا این میدون جنگ میتونه هر جایی باشه. درون تو باشه، توی ذهنت باشه یا توی قلبت. وسط این میدون جنگ از دل مهی که سراسر این زمین رو گرفته یک صدای آروم بلند میشه و بهت میگه بس کن، کافیه. بذار امروز هیچ کسی نبازه، نه اون بخشی از تو که دنبال موفقیته، نه اون بخشی که خسته است، نه کودک درونت که دلش نوازش میخواد، نه اون منتقدی که همیشه سختگیر بوده. همشون رو به یک آشتی دعوت کن. یک دایره گرم و امن رو در مرکز قلب تصور کن و همه اون بخشا رو توی اون دایره جمعشون کن. تصور کن که همشون کنار همدیگه نشستن، ساکت، بدون دعوا، و تو وسط این دایره نشستی، چشماتو بستی و فقط نفس میکشی.
10 11 با خودت تکرار کن من نمیخوام دیگه بجنگم، نه با خودم، نه با خاطراتم، نه با صداهای درونی. من آماده آتش بسم. اجازه بده این جمله ها مثل قطره های آب توی وجودت پخش بشن. اجازه بده هر عضله‌ای که منقبض شده نرم بشه. شونه هات رو رها کن. زبونت رو از سقف دهنت جدا کن. و فشاری که روی چونت هست رو آروم کن. بذار صدای درونت فقط یک چیز باشه: آرامش. اگر فکری میاد فقط نگاش کن، اما واردش نشو. تو فقط نظاره‌گری که وسط این آتش بس یاد گرفته سکوت چقدر شفابخش و ارزشمنده. الان یه چیز از همه چیز دیگه مهمتره: فقط بودن، نه بردن نه باختن. ازت میخوام چند دقیقه‌ای توی این فضا بمونی، با نفس‌هات، با سکوتت، با خودت همون جوری که هستی. حالا هر وقت آماده بودی میتونی به این لحظه برگردی، به بدنت، به صداهای اطرافت. شاید هیچ چیزی بیرون تغییر نکرده باشه، اما یه چیزی درونت رو تغییر کرده. اینکه درونت رو دیگه جنگی وجود نداره. تو امروز به خودت یک آتش بس دادی و همین یعنی تو در مسیر شفا هستی. اگر این لحظه صلح برات ارزشمند بود، برای خودت کامنت بذار.
یک جمله‌ای که از درونت میاد. و اگر کسی هست که فکر میکنی به آتش بس درونی نیاز داره، این مدیتیشن رو براش بفرست. لایک و سابسکرایب تو توی این مسیر خیلی بهم کمک میکنه. و یادت باشه حتی در دل درگیری ها تو حق داری فقط آروم باشی. تا مدیتیشن بعدی با خودت مهربون‌تر باش. روزگارت خوش. خدا نگهدارت.